ای برادر دور باش از یار باد، یار بد بد تر بود از مار باد. مار بد تن হাত را بر جازنا، یار بد بر جان ایماند زنا. جزبه حقسی زی مخا از این سجا، فضل او عام است در جمله جها. سید القوم نین ختم المرسلین، آخر آمد بود فخر الاولین. شد وجودش رحمتا للعالمین، مسجد او شد همه روی زمین.